میمونه علی لاله در. زنده باد آزادی، زنده باد ایران. ما ادامه داریم برای امروز، برای فردا، بدون ترس از بیان ترسا. توان ایستادگی، توان فریاد، با تمام وجودمون، تمام زخما ما ادامه داریم. این یه عهده، یه تهدید، تصفیه ترق خشونت، یه تسبیح، یه واقع است، یه تصمیم. چشمی که توی کوچه گم شده، بین ما ترک خون خوش شده. تا فتح قله های پیروزی پشت ابرهای شیمیایی، یه کوه گم شده.